تمام آجی این آب دهنم بالشو خیس کرد. آخه بریم برای یه تمرین جانانه، برای دربار کافی بیارین. چشم قربان، بفرمایید. مرسی. زندگی شاهنشاهیه دیگه جان. خط بغل کله رو داری که چاویچ شو کردم منو. آب دهن من ریخت، تمام بالش من خیس شده اینجا. گندت بزنن کثیف. نیم ساعت خوابیدم، الان باید برم باشگاه تمام وزن مزنوها رو بخورم. همه رو تیپ داری. فردا ساعت 8 آرایشگرم میاد اینجا. زندگی دایی عیانی زندگی دیگه. این آب دهنه که من گفتم، آب دهن من ریخت. الان یه سری دخترها وای مهسا ببین چقدر کثافت آیسان. نیست دوست پسرهای شما هر روز از کارواش میارین دوست پسراتون رو برده. تمام پسرها کثافت آب دهنشون میزنه بیرون. پیش شما میان کسکلاس میذارن داداش. آره فداتون بشم. آره من داداش برای چی تنها؟ من دختره اگه من بغلش بخوام سلام بزنم رو سینه دختره، تمام این توف من از همینجا میره. داداشی من همینم، من نمیتونم فیلم بازی بکنم. دختره خوابه اینجوری تا باز من سرم رو سینه دختره هست، یهو میبینی یه چیز اینجوری داره میره پایین. این چیه کسافت؟ چی آب دهن میگه بخواب کن قش. بعد دیگه دختره روش هم نمیشه بره پاش بگه که بره چی بگه. چرا با دوست پسر به هم زدی؟ آیسان که اینقدر معروف بود، ماشینای خوب داشت، خوشتیپ بود، بره چی بگه؟ آره نه وقتی میخوابیدیم احساس میکردم از اینجا من قلقلک میباد تا پایین چی بودی؟ آب دهن. ای آیسان خالت گاهیدم، خیلی دیوانه ای بخوره آنه. دلیل با هم بعد مثلا دخترم خیلی من دوست داشته باشه بریم میشه مشاور. خب پسرم عزیزم خب چرا شما که اینقدر به هم میاین؟ مشکل ما های دکتر، شما این مشکل ما رو زالا ندید. خب چی هست مشکلتون؟ آب دهنم از لای سیره. ای پسر قدیم.